سبب و مسبب. چه شبها غرق حیرت بودم در کهکشانهایش، چه شبها غرق حیرت بودم در کهکشانهایش. شب مانند شبهای دگر چشمان من در آسمانها بود، ز اسرارش زبانم لال می‌گردد. نمیدانم چه گویم من ز اسرارش. با روان خویش من در گفتگو بودم و از راه روان خود ز یزدانم بپرسیدم الهی من نمیدانم چه اسرار است در کارت، که من در حیرتم از کهکشانهایت، ز خورشیدت کنار کهکشان در میان کهکشانهایت. همان یک نقطه را گویم که ما آن را نظام شمس می‌خوانیم، نظامی که ندانم من شروعش را، ندانم من ختامش را. نظام دادی سبب را تو، نظام مسبب را تو. ز خورشیدت نمودی نور و نور افشان، هم زمین و هم سیارات نظامت را. و خورشید را سبب کردی که تا گرمی دهد ماه و زمین را، و آب و خاک را با صد عناصر، و باد را هم تو مامور هوا کردی، و باد را هم تو مامور هوا کردی که تا پیش افکند از آسمان بحر نعمت باران و برف و ژاله را بر سر کوهسار و دشت و ریگزار. و آتش را و هم آتش فشانت را سبب کردی که از قلب زمین عنصر بدر آرد، که تا سرسبز گردد زنده گردد ز خاک و باد و آب و آتش و امواج پر اسرار. تو خالق موجود گردیدی. چه زیبایی به گل دادی، چه رنگهایی که از خاک سیاه تو برکشیدی و به برگ درختان حکمت آب و هوا دادی. تو ماهی را به زیر آب بیرنگ رنگها دادی و هر مرغ هوا را رنگ در رنگ بالها دادی و آواز رسا دادی. ببین طاووس را که اشرف مخلوق تو هم نیست، چه زیبایی به وی دادی. چه مقدار وقت خود را صرف وی کردی و بر هر رنگ صد رنگی دیگر افزودی و رنگین قبا کردی. مرا که تو شریف خلقتت گفتی الهی من نمیدانم چه اسرار است در کارت، که آدم را تو ریان آفریدی. من ریان آمدم اینجا، نمیدانم. اگر من آن شریف خلقتت بودم چرا طاووس را رنگین و زیبا آفریدی؟ حتی تو بر شریف خلقتت یک پوست نرم و پر ز پشم گرم هم لایق ندیدی. نگفتی ای خدا این اشرف مخلوق بیچاره پر و بال هم ندارد تا حوادث را کنار آید، و هم این اشرف مخلوق بیچاره بی پناه و بی دفاع دو پای دیگرم را که من از شیر بگریزم به من کمتر عطا کردی، و خر را 4 پا بهر نجات او به وی دادی. حتی یک شاخ هم بر اشرف مخلوق ارزانی نفرمودی
تا به عوض جان خود موقع جنگ با خرس؟ نمیدانم چرا ما را به نام اشرف مخلوق عریان آفریدی و چشم تیزبین را بر عقاب دادی. خروس را پادشاه کردی و تاج بر سرش دادی و بر سگها وفا ارزانی ها کردی. خدایا من چرا کمتر ز زاغم که زیستم سالها با درد و با غم؟ اگر زاغی کند عزم سفر را بر راهش مرز نمی بیند سر راه. مگر انسان بی بال و دو پا را امیگریشن آفریدی به دنیا؟ الهی من نمیدانم چه اسرار است در کارت. مرا چی داده ای تا من شریف خلقتت بوده و هر روز بر بقایت در دعا استم و شکر نعمتت گویم؟ بگو بر من الهی این چه اسرار است در کارت؟ زبانم لال گردید با خدایم دعوایم بود. زبانم لال گردید با خدایم دعوایم بود، مگر لبخند بر رویش بدیدم. خداوندم به من خندید و گفت آدم، تو میدانی که من آن مهربان هستم که از دعوای تو هرگز حواسم پرت نمی گردد. تو ما را بنده، ما پروردگاریم، کریمیم و رحیمیم و غفاریم و جباریم. تو را که من شریف خلقتم گفتم، چنانت رهنمون هستم که مغز خلقتت دادم. ز عقل کامل خیش بهر تو ارزانی ها کردم. سبب کردم تو را من در زمین تا نظم آرایی. به گل زیبایی من دادم، چمن زیبا تو برگردان. به اطرافت نگر انسان، همه اسرار عالم روشن است بر تو. خودت را خود تکانیدی، تو هیچ موجود دیگر را نمی بینی که مغز آفرینش را عطا باشیم. و اسرار که جز از ذات ما بر هرچه ظاهر نیست، تو را مامور کردیم و کلید درب اسرار را در مغز تو گنجیدیم. زمین را فتح کن تا آسمان ها. مرام تو اگر خوشنودی ماست، زمین را چون پر طاووس بیاراست. تو سلطان زمینی، نظم آن بر دوش تو خواهد. جهانم حجره در حجره است، زمین هم حجره است در آسمان من. و در هر حجره هم لازم و هم ملزوم تا کردیم. مرا در یک اتم دریا، عقاب را چشم تیزبین بهر نفس او به وی دادیم. تو را علم عطا کردیم که از یک نقطه عالم تمام عالم هستی برایت وانمود گردد. مگر مرز را بنا کردی؟ چه حیوان و چه انسان یا پرنده مرا مرز نبود روی زمینم. برایت ما رسولان را فرستادیم که تا رهنما باشد، و ما موسی فرستادیم که راز هستی را گوید.
و باز عیسی فرستادیم که با رهنمون او تو راز هستی و هم زندگانی را بیاموزی و تو او را صلیب کردی. محمد را فرستادیم که راز هستی و هم زندگی را او بر تو برگوید. تو ای آدم نمیدانی که خوشنودی ما در چیست؟ تو را که ما کلید زندگی دادیم ندانستی و راه دیگری رفتی. سقراط را تو زهر شوکران دادی و سوگند بقراط را ندانستی. اگر گلیله راه آسمان کاوید او را توبه ها دادی. ندانستی که داوینچی لیونارد ز عقل ما چی اسرار نمایان کرد بر تو. ز کنفوسیوس و از بودا و یا سعدی و مولانا و یا فردوسی و خیام و حافظ و یا تاگور یا سینای بلخی تو معنی را نیاموختی. و ما چون عقل افزودیم و دست در رازها و گازها بر تو عطا کردیم. حدیثا نور پاشان کرد زمین را. انشتین جستجوی ما درون هر اتم کاوید. تو میدانی چی کردی اشرف مخلوق؟ رنگهای اول و دوم بنا کردی. مگر آن دو برادر را که آن را رایت می نامی که ایشان جستجوی من سراغ آسمان رفتن، به این رفتن که نکبت آوری در هیروشیمایم و من بودم تماشایت و جنگ دومت را تهمت عیسی و موسی را بنا کردی و آن پیغمبرانم را علیه یکدیگر کردی. محمد را بهانه کردی و بر خویش بم بستی. ندانستی خود و صد دیگر هم نوع خود را به بم افگندی و کشتی. و هر یک از رسولانم در اینجا به غم زانو زدند و گریه ها بر آل تو دارند. تو میدانی جوابشان چه خواهی داد؟ همه پیغمبران من با هم دوستان هستند. همه پیغمبران من با هم دوستان هستند. نمیدانی که خوشنودی ما در چیست؟ ببین مهتاب زیبا است، در آنجا هم قدم ماندی. ببینم نیتت را چه خواهی کرد با آن ماه رویتان. تو را که ما کلید زندگی دادیم و این دادیم اگر آهوی نوزاد شکار شیر می گردد و اگر نظم جهان را تو بیارایی عدالت را میان آن دو ایوان تو توان آورد. تو ای آدم برای ذات ما هر برگ درخت سجده ها دارد و در پهلو برای تصفیه آب و هوا یک کارگاهی است و هر سنگ برایم سجده ها دارد و هر سبزه کنار جویبار ذکر ما دارد. تو ذکر بلبلان بشنو کنار جویبارانه که شکر نعمت زیبایی ها دارند و ما زیبایی ها بر تو عطا کردیم و شکر نعمت ما ز اعمال تو واضح است و اعمال تو از علم تو خواهد بود. عبادت کن، نادت کن، چمن سرسبز کن آدم. بهشت کن این زمین را تا بهشت جاودان یابی. جستجوی ما به علم و هنر است، چون هنر در قلب و علمت در سر است.